و مقدماتی داره. اما اگر منبع استنباط و اجتهاد ما عقل باشد، او نیاز به یک معدات و علوم مختص به خودش داره. از آنجایی که اولین و مهمترین منبع اجتهاد از نگاه فقهای اسلامی اعم از شیعه و سنی کتاب و سنت است، به خاطر اهمیت رتبه این دو منبع استنباط گفتیم از علوم مقدماتی این دو منبع شروع میکنیم. اولین دانشی که معرفی کردیم گفتیم علوم ادبی است. بله، علوم ادبی است. این علوم ادبی رو هم عرض کردیم 3 شاخه داره: لغت، صرف و نحو. جلسه گذشته در رابطه با نقش علم لغت در فهم درست آیات و روایات مطالب رو بیان کردیم و قول دادیم که 2 نکته به عنوان متمم و مکمل بحث رو امروز عرض بکنیم. هر دوتا هم خیلی مهمه. این 2 تذکر اول این است که علم لغت یک دانش سماعیه که از تتبع استعمالات به دست میاد. خب، اولین نکته‌ای که میخوایم عرض بکنیم لحاظ کردن گرایش‌های ذهنی و فکری اهل لغته. دقت کنید، لحاظ کردن گرایش‌های ذهنی و فکری مصنفان و مؤلفان کتب اهل لغت می باشه. به چه معنا؟ به این معنا که اگر یک مؤلف کتاب لغت تمام فکر و ذهنش بر این بوده است که لغاتی را جمع کند و معانی که اهل لغت این لغت را به کار میبرند به دست بیاره، یعنی مؤلف گرایش‌های ذهنی و فکری خودش را در این کلمات به کار نمیبرده. الان عرض میکنیم نکته دوم چیه. درست شد؟ اما گاهی اوقات لغوی در فهم معنای یک لفظ میاد گرایش‌های ذهنی و فکری خودش رو هم دخالت میده در فهم لغت. خب، پس ما 2 دسته مؤلفان کتب لغت داریم. یه دسته مؤلفان کتب لغتی که در فهم معنای لفظ گرایش‌های ذهنی و فکری خودش رو دخالت نمیده. میگه لفظی و معنایی که در عرف وجود داره، این لفظ معناش اینه. اما برخی کتب لغت داریم که گرایش‌های فکری و ذهنی مؤلف اون کتاب در فهم معنای لفظ هم چی داشت؟ دخالت داره. مثلا یادداشت بفرمایید، جناب راغب اصفهانی کتابی داره المفردات برای فهم معانی الفاظ قرآنی. ایشون چون گرایشات ذهنیش فلسفی بوده، گاهی اوقات همین گرایش ذهنی فلسفی خودش رو در فهم معنای لفظ بفرمایید به کار میبره. این یک نمونه. نمونه دوم یادداشت بفرمایید، جناب احمد ابن محمد
فیومی صاحب مصباح المنیر و جناب فخرالدین طریحی رضوان الله تعالی علیه صاحب کتاب مجمع البحرین. این دو بزرگوار چون گرایش فقهی داشتن، گاهی اوقات در فهم معنای لفظ این گرایش فقهی را هم اشراف کردن. درست شد؟ حالا سوال این است که در میان کتب لغوی از جهت اهمیت و اعتبار بین این دو دستی که گفتیم کدام از اعتبار بیشتری برخورداره؟ اون کتب لغتی که مؤلف اون کتاب در فهم معنای اون لفظ اون گرایش‌های ذهنی خودش رو دخالت نداده. میگه آقا این لفظ در زبان اردو زبان‌ها به این معناست، یعنی همونی که اردو زبان‌ها از این لفظ میفهمن رو آمد تو کتاب جمع کرده. اما یه وقت اینی که شخص اون گرایش‌های ذهنی خودش رو هم دخالت میده. خب حالا فقیهی که میخواد در فهم آیات و روایات به کتب لغت مراجعه کنه، در درجه اول باید رجوع کند به اون دسته از کتب لغتی که مؤلفش بفرمایید گرایشات ذهنیشو دخالت نداد. مثال زدیم جلسه گذشته، مثل اصلاح المنطق مال ابن سکید، العین خلیل، بله، جمهرة اللغه و مقاییس اللغه و امثال اینها. این یک نکته هست که بزرگوارانی که انشاءالله در مسیر استنباط میخوان قرار بگیرن، اگر نیازشون شد که سر و کاری با کتب لغت داشته باشن، به اون دسته از کتب لغتی مراجعه کنید که مؤلف گرایش‌های ذهنی خودش رو بفهمید اشراف نکرده باشه. این یک نکته مهم که به عنوان بفرمایید. در جایی که اهل لغت مثلا گرایش ذهنی داشته، علل منشأ گرایش ذهنی چی میتونه باشه؟ ببین، چون اونسی که خودش به این معنا داره میبیند اون لفظ هم با اون معانی معنوسی در ذهنش هم یک تناسبی داره، میگه معنای لفظ اینه. و حالا اون که اگر به اهل لغت مراجعه بکنن میبینن اون صاحبان لغت این معنایی که این بابا برداشت کرده برداشت نمیکنه. این یه نکته. اما نکته دومی که میخوام عرض بکنم و این نکته دوم هم به درد عزیزان میخوره، این است که گاهی اوقات ما برای فهم بیشتر معانی الفاظ علاوه بر کتب لغت می توانیم از کتب کمکی هم استفاده بکنیم. خوب از کنیم، عرض بنده رو بگیرید، از کتب مکمل و کتبی دیگر علاوه بر کتبی که محض لغته از اونها استفاده بکنیم. مثلا یک سری کتب وضع شده برای تفهیم مثلها، بله، تفهیم مثلها، یا وضع شدن برای تعریف کردن اصطلاحات. ما می توانیم از این کتبی که برای فهم مثلها وضع شده یا اصطلاحات وضع شده، از اونان کمک بگیریم برای فهم درست معانی. مثال بزنم برای شما. ما تو فارسی میگیم، خوب عنایت کنید، فلانی تو باغ نیست. فلانی تو باغ نیست. الان چی استفاده؟ این کلمه باغ رو استفاده کردیم. خب
الان باغ در لغت چه معنا داره؟ زمینی که دارای درخت باشه، گل و گیاه باشه. بله؟ اما تو این مثل الان باغ به همون معنای لفظیشه، لغویشه. آیا منظور فلانی تو باغ نیست یعنی چی؟ فلانی تو باغ نیست یعنی در فضای بحث ما نیست. ما داریم یه چیز میگیم، او یه چیز دیگر داره برداشت میکنه. اصلا فلانی در فضای مباحثه ما بفرمایید نیست. مثلا الان ما داریم در رابطه مباحث اجتهادی بحث میکنیم، دقت فرمودید؟ یه عوام دور از محضر بیاد تو جلسه، بیاد یه بحث دیگری رو مطرح میکنه، میگیم فلانی اصلا تو باغ نیست، اصلا تو جهت بحث ما رو نمیفهمه کجا هستیم. پس گاهی اوقات این مسئله ها هم کمک میکنند که آقا از هر لفظ در هر کجا یک معنا اراده بفرمایید نشده است. یه مثال عربی هم براتون بزنم قشنگه، یادداشت بفرمایید. اعطاک من جراب نوره، اعطاک من جراب نوره، یعنی معنای قطع لفظیش چیه؟ یعنی از کیسه نوره به تو چیزی داد. اعطاک من جراب نوره. خب آقای فیاض یعنی این معنی چیه؟ اعطاک من جراب نوره. آیا اعطاک به همون معنای اعطا کردنه؟ نه، میگه این ضرب المثل است که فلان تو را دنبال نخود سیاه فرستاد، تو را دنبال نخود سیاه فرستاد. شما گاهی اوقات زن و مرد داره حرفای جدی میزنه در مسائل زندگی، بچه میاد، بعد پدر یه شکلات به بچه میده، میگه برو تلویزیون ببین. بچه چی میگه؟ میگه بابا به من چی داده؟ شکلات داده. بله؟ آیا هدف پدر دادن شکلات بوده؟ یا دنبال نخود سیاه فرستادن؟ بله؟ دنبال نخود سیاه فرستادنه. یعنی میخواست او از این مباحث مطلع نشه. پس الان اعطاک من جراب نوره از نظر لغت یه معنا داره، اما از نظر ضرب المثل معنای دیگری داره. لذا اگر برخی از الفاظ تو ضرب المثل ها اومده یا تو اصطلاحات اومده، تو همون معنای لغوی رو اینجا برداشت نکن. دقت کردید؟ بگین یک لفظ تو معنای لغویش تنها باشه یه معنا داره، وقتی بیاد تو جمله قرار بگیره شاید ضرب المثل باشه، شاید یک اصطلاحات باشه. دقت فرمودید؟ پس بنابراین ما گاهی اوقات از کتبی که بحث شده برای مثل و برای اصطلاحات میتوانیم از اونها هم کمک بگیریم برای فهم درست. یه دو تا مثال بزنم، یادداشت بفرمایید. فصل المقال فی شرح کتاب الامثال. فصل المقال فی شرح کتاب الامثال، اثر عبدالله ابن عبدالعزیز بکری، 2 جلده. از عنوانش برخورد کرد، شرحی است برای کتاب الامثال. فصل المقال فی شرح کتاب الامثال. کتاب الامثال مال ابو عبید قاسم ابن سلام ابن عبدالله هروی. خب جناب ابو عبید کتابی نوشته به نام الامثال. این آقای عبدالله ابن عبدالعزیز اومد کتابی نوشته فصل المقال. چرا فصل المقال رو نوشته؟
میخواد اون امثالی که جناب ابو عبید اومده جا کنه، شرح بده که خواننده اشتباه برداشت نکنه، که این ضرب المثلی که جناب ابو عبید در کتاب امثال اومده معناش اینه که وقتی اگر بهت بگه اعطا که من جراب نوره، همین معنای تحت لفظی نکنی که داروی نوره رو بهش داده، نه، یعنی تو رو فرستاد دنبال نخود سیاه. یا اگر در زبان فارسی میگیم فلانی تو باغ نیست، معناش نیست که واقعا تو باغ حقیقی مراد باشه، یعنی تو فضای بحث نیست. این هم یک نکته. علی حال اولین علم از علوم ادبی که فقیه به اون نیاز داره کتب لغت می باشه. منتها از کردیم سعی کنیم به اون دسته از کتب لغتی مراجعه بکنیم که تراوشات ذهنی مؤلف در اونها اثر نداشته باشه. تمام تلاش مؤلف این بوده الفاظی که اون عرف و اون جامعه از این لفظ اون معنا را استنباط میکنن همون رو تو کتاب آورده باشه. این تتمه بود از بحث گذشته. اما دومین و سومین علمی که تحت عنوان علوم ادبی و نقش اونها در فهم از کتاب و سنت نیاز داریم عبارت از علم صرف و علم نحو. علم صرف که یکی از شاخه‌های ادبیات عرب است، خلاصه اگر میخوایم تعریف کنیم موضوع علم صرف کلمه هست و این علم در رابطه با تغییر و دگرگونی یک کلمه به اشکال مختلفه به خاطر احداث معنای جدید بحث میکنه. یه بار دیگه تکرار میکنم. علم صرف دانشی است که در رابطه با تغییر و دگرگونی یک کلمه به اشکال مختلفه. هدفش هم چیه؟ معنای جدید به وجود بیاد. خب به عنوان مثال کلمه از صدق، بله، از صدق معناش چیه؟ راست گفتن. ما گاهی اوقات این رو تبدیل میکنیم به صدقه، یعنی راست گفت. گاهی اوقات میگیم صادق، راست گوینده. گاهی اوقات میگیم صدیق، صیغه مبالغه، یعنی خیلی راستگو. گاهی اوقات میگیم اصدق، زیدون اصدق من ام. اصدق یعنی چی؟ یعنی راستگو تر. این یک کلمه هست، صدق، صاد، دال، قاف. علم صرف میگه شما میتوانید این یک کلمه رو از چند حرف تشکیل شده به اشکال مختلفه برای چه غرض؟ تولید معنای جدید. گاهی اوقات پا رو فراتر میگذاره، میگه این کلمه در ثلاثی مجرد این معنا رو داره، اما اگر ببریم به ثلاثی مزید معنای دیگری پیدا میکند. 180 درجه با هم فرق داره. ذهب زیدون یعنی زید رفت. ببریم باب افعال، از ذهب زیدون امرا، زید دست امر را گرفت برد. پس ذهب یعنی رفت، از ذهب یعنی برد. دقت فرمودید؟ منتها ریشه همشون یکیه. پس این تعریف علم صرف، موضوع علم صرف و غرض از علم صرف. سه تا مطلب شده. موضوع علم صرف چیه؟ کلمه. تعریف علم صرف
بله تغییر شکل دادن یک کلمه به اشکال مختلف. غرض چیه؟ تولید معنای جدید باشد. این معنای علم صرف. اما خدمتتون عرض کنم که در رابطه با علم نحو که شاخه‌ای از شاخه‌های ادبیات عربی است، ما اینجور معنا میکنیم. علم نحو علمی است که در رابطه با قوانین الفاظ عرب از جهت اعراب و بنا بحث می‌کند. بله؟ از جهت اعراب و بنا بحث می‌کند. پس علم نحو دو تا بحث می‌کنه. اول بحث می‌کنه که کدام کلمه معربه، کدام کلمه مبنیه. موضوع علم نحو به جای کلمه میشه کلمات. دقت کردید؟ چون کلمه موضوع علم چی بود؟ صرف بود. اما علم نحو میگه من یه پله بالاترم، این کلمه های مختلف رو کنار هم قرار میدم و بینشون رابطه برقرار میکنم، میشه جملات، میشه کلمات. منتها از دو حیث بحث میکنه، چه کلماتی معربن، چه کلماتی بفرمایید مبنی هستن. معربن که میخوان باشن گاهی قد اعرابشون لفظیه، گاهی قد اعرابشون چیه؟ محلی میباشه. دقت کردید؟ مثلا کلمه موسی میگه اعراب در محل داره، روشن شد، اما جاء زیدون اعرابش در لفظ میشه. پس از حیث اعراب و بنا و صحبت میکند از قواعدی که برای برقراری ارتباط به این کلمات باید از اون قواعد استفاده بکنیم. درست شد؟ اما فایده علم نحو چیه؟ بفرمایید. فایده صرف گفتیم تولید معناست. فایده علم نحو چیه؟ از خطا در سخن. مرحوم شیخ بهاء صمدیه میگه، بله، میگه زبان رو از خطا در مقال باز می‌داره، بله، از اشتباه در گفتار بفرمایید باز می‌داره. چطور؟ چون به قواعد به ما آموختن آقا کل فاعل مرفوع، کل مفعول منصوب، کل مضاف الیه مجرور. درست شد؟ حالا جناب عالی رفتی بالای منبر داری بخواد خدمتتون آیا قرآن بخونید. قال الله الحکیم، قال الله ای بابا، قال فعل نیاز به چی داره؟ فاعل داره. بعد حکیم رو هم نمیدونیم اعرابشی وقت میکنیم. خب قال الله الحکیم، حکیم چی بخونیم؟ بگید کار به اونجاش نداشته باش. دقت کردین؟ نه، علم نحو اگر خوب خونده باشی میگه قال الله الحکیم فی کتابه الکریم. دقت کردین؟ چرا میگه قال فعل الله فاعل است و موصوف، حکیم میشود صفت. صفت در اعراب تابع کیه؟ موصوف میباشد. لذا هر اعرابی که موصوف داره صفت هم باید داشته باشه. خب این آقا وقتی داره حدیث میخونه آدم میگه اطمینان پیدا میکنه که ایشان ادبیاتش خوبه، صرف و نحو رو بفرمایید خوب خونده، قواعد صرف و نحو دستش هست. اینا شد. غرض از علم نحو هم گفتیم چیه؟ آدم را از خطا در مقال باز می‌داره. البته اونی که مرحوم شیخ بها گفته زبان را از اشتباه در گفتار باز می‌داره، چون غالب مباحث نحوی به تکلم است، اون بچه غالبه، و الا از خطا در نوشتار هم باید باز بداره. اینجور نیست که شخص فقط تو منبر به قال الله الحکیم، نه، در کتاب هم داره می‌نویسه باید بگه قال الله الحکیم، چون نوشتار کمتر بوده بیشتر سرکارش با زبانه، لذا اون بچه غالب رو بیان کرده. هدف
بازداشتن شخص از اشتباه است، حالا چه از اشتباه گفتاری چه از اشتباه نوشتاری باشد. خب خدمت با سعادتتون عرض کنم که این در رابطه با تعریف علم صرف علم نحو. چند تا نکته میخوام عرض بکنم. نکته اول، چند کتاب صرفی از نظر شمارش آقای منظور از دانی به عالی، از دانی به عالی، یا بفرمایید کتاب‌هایی که ساده هستند، متوسط و عالی بخوام شروع بکنیم. اولین کتاب تصریفه. یادش بخیر اون موقع که جامع المقدمات میخوندن، بعد از امثله و شرح الامثله و صرف میر می آمدن کتاب چی میخوندن؟ کتاب تصریف رو میخوندیم. بله؟ کتاب تصریف نوشته عبدالوهاب ابن عبادالدین زنجانی. در این که جناب عبدالوهاب ابن عبادالدین مذهبش شیعه هست یا شافعی اختلافه، ولی به نظر حقیق به احتمال 90% ایشون شیعه هستن. بله؟ به چه دلیل؟ چون در هیچ منبعی با این نام، بله، با این نام که مؤلف شافعی باشد پیدا نمیشه. شیعه بودن ذکر شده که این آقا مذهبش چیه؟ شیعی است، عبدالوهاب ابن عبادالدین. اما یک کتاب پیدا بکنیم که کتاب معاجم که بیان ایشون رو معرفی بکنن، میگن ایشون شافعی مذهب است. حالا کار به مذهب نداریم، چه شیعه چه شافعی. اولین کتابی است که خدمتتون که میشه مراجعه بکنه، آدم میخواد ریشه یک کلمه رو پیدا بکند از نظر صرفی و معناش. دو، شرح تصریف. باید ایشان گفتیم از دانی به عالی. تصریف، شرح تصریف، مؤلف جناب ملا سعد تفتازانی است. سه، شرح بر شرح تصریف. سه چی شد؟ تصریف، شرح تصریف، شرح بر شرح تصریف. عنوان کتاب رو یادداشت بفرمایید. تدریج الادانی، تدریج الادانی الی قراءت شرح سعد علی تصریف زنجانی. خب اون تدریج الادانی اون شرح بر شرح، الی قراءت شرح سعد میشه شرح بر تصریف، علا تصریف زنجانی که میشه خود تصریف. درست شد؟ تدریج الادانی میشه شرح بر شرح، الی قراءت شرح سعد میشه شرح تصریف، تصریف و زنجانی میشه نوشته عبدالحق سبط نووی. عبدالحق سبط نووی. چهار، شرح النظام. خب شرح نظام از کتاب‌های بسیار خوب صرفی متداول بود قدیم در حوزه ها، متاسفانه دیگه یواش یواش از حوزه رخت بربست. چنانچه امثله و شرح الامثله و صرف میر از حوزه ما، تو البته ایران اینجا رو من خبر ندارم، رخت بربست. واقعا کسی صرف میر رو میخونده، امهات مباحث صرف دستش بوده، به جاش اومده صرف ساده که من گهگاه ما شوخی میکردم
میخوایم طلبه های ساده بار بیاریم، صرف ساده به اینها یاد میدیم. و الا اگه کسی میخواد ملا بار بیاد، همون کتاب شرح نظام نوشته حسن ابن محمد حسین نیشابوری. این نکته رو در رابطه با این کتاب هم یادداشت کنید خوبه. این کتاب در دقایق صرف کتاب بسیار ارزشمندی است. خب اما از کتب نحوی هم چند تا کتاب معرفی بشه. الهدایة فی النحو، بازم تو جامع المقدمات اگه یادتون باشه، بعد از تصریف و شرح و تصریف العوامل فی النحو، بعد میگه که الهدایة فی النحو نوشته عبدالجلیل قزوینی. این از اون کتب پایه برای علم نحو است. دو، آنموزج آیه زمخشری نوشته. آنموزج این نمونه ها، دقت کردید؟ همون مباحث نحوی رو، ولی نمونه هایی که کاربرد بیشتر داره تو نحو، اونها رو چیا کرده؟ جمع آوری کرده. سه، مفصل فی النحو. این هم مال آقای زمخشریه. ایشون موضعی که نوشته، خب یه دیم میخواد ایشون اجمال قواعد آورده، بعد به دنبالش اومده مفصل فی النحو نوشته شده. چهار، شرح مفصل فی النحو. شرح مفصل فی النحو که ایشون شرحی نوشته بر مفصل النحو آقای زمخشری، مال آقای ابن یعیش است. پنجم، الفوائد الضیائیه. الفوائد الضیائیه شرح علی الکافیة فی النحو. الکافیة فی النحو مال ابن حاجبه. بله، الکافیة فی النحو مال ابن حاجبه. این الفوائد الضیائیه شرح کافیه ابن حاجبه. ششم، مغنی اللبیب چند تا باب، خصوصا باب رابعش قوقا میکنه. یعنی آدم میخواد خلاصه علم نحو رو به دست بیاره. خیلی ها خود مغنی اللبیب همه رو نمیخوندن، میگه ما مغنی چی رو خوندیم؟ باب، اصلا معروف شد مغنی باب رابع مال ابن هشام. و آخرین کتاب هم شرح رضی بر کافیه ابن حاجب، مرحوم رضی استرابادی رضوان الله تعالی علیه. خب این اولین نکته. پس تعریف کردیم علم صرف را، کاربردش رو، موضوعش رو. تعریف کردیم علم نحو را، کاربردش رو و موضوعش رو. بحث دوم معرفی برخی منابع صرفی و نحوی که خدمتتون عرض کنم که خدمت شما عزیزان عرض کردیم. اما نکته دوم این است که مسائل صرفی و نحوی بر دو قسمه. مسائل صرفی و نحوی بر دو نحوه. برخی قواعد صرف و نحو است که اتفاقی است.
بله؟ اتفاق یعنی جای منظور یعنی همه علمای صرف در این قاعده با هم چی داره؟ اتفاق نظر داره. یا یک قاعده نحوی هست که همه نسبت به او اتفاقه، مثل چی؟ کل فاعل. شما تا الان نحوی پیدا کردید که کل فاعل منصوب؟ نه، یه چیز قواعدی است. کل مضاف الیه مجرور. دقت کردید؟ اما یک سری قواعد صرفی و نحوی هست که در اون اتفاق و اجماع وجود ندارد. در این گونه موارد، اینو می‌خواستم بگم، در این گونه موارد شخص مستنبط احکام شرعی باید رجوع کند در میان اقوال اختلافی به اون قولی که اقرب الی الحق است. اقرب الی الحق می باشد. درست شد؟ مثلا نه دو تا قول وجود داره. نگاه باید بکنی شما فقیه که کدام یک از این دو قول اختلافی به حق نزدیکتر است. الان مثال میزنم روشن میشه. مثلا در رابطه با سین باب استفعال، سین باب استفعال یادش بخیر، میگفتیم معنای باب استفعال چیه؟ بگید معنای باب استفعال چیه؟ فرمودم برای طلب فهم میاد، برای طلب میاد. یادتون هست؟ استخرجه رو چه معنا میکردیم؟ طلب خروج کرده است. بله؟ پسر میخواد از خونه بیرون، به بابا میگه اجازه میدی من برم؟ میگه استخرج زیدون من ابی، از پدر طلبش کرده، خروج از منزل رو کرده. پس معنای متعارف میگن سین باب استفعال برای طلب است. یک قول. قول دوم آن است که سین باب استفعال برای طلب نیست. درست شد؟ حالا یادداشت کنید مطلب را. در باب خمس، در باب روایات وارده در ربح، درست شد؟ سودی که آدم میبره، کلمه استفاده آمده است. استفاده یس تفیدو، درست شد؟ استفاده آمده است. حال سخن در این است که آیا هدیه خمس دارد یا هدیه خمس ندارد؟ کسانی که معتقدند سین باب استفعال برای طلب است، بله؟ های فیاض نتیجه چه میشه؟ سین باب استفعال برای طلب است، یعنی اون سودهایی که شما به دنبالش رفتی به دست آوردی، نه این که بدون زحمت به دستت بیاد. خب کسی اگر در صرف این مبنا رو قبول کرد که سین باب استفعال برای چیه؟ طلبه. شما هدیه رو طلب کردید؟ نه. درست شد؟ لذا فتوا میدن که هدیه خمس بفرمایید ندارد. اما اگر کسی مبنای دوم را قبول کند که سین باب استفعال برای طلب، بفرمایید نیست. ایشون استفاده رو چه معنا میکنه؟ میگه هر نوع سودی که، هر نوع ربحی که به دست آمده
اهم از این که براش زحمت کشیده باشی یا زحمت نکشیده باشی. درست باشه؟ ایشون میگه هدیه چی داره؟ خمس داره. لذا الان شما در رساله بزرگان نگاه کنید، برخی از فقهای ما میگه هدیه خمس ندارد، برخی میگن خمس دارد، بعضی ها میگن دارد، تقسیم میشن باز. میگه اگه اون هدیه معتدنبه باشه، قابل توجه باشه، خمس داره. اما اگر این چیز کم ارزش باشه، این خمس، مثلا طرف اومده 2 تا شکلات به شما هدیه داده، دیگه شما نباید بگید این چی داره؟ خمس داره. دقت فرمودید؟ اینا یاد داره. خب اینی که دارم عرض میخوام بکنم اینی که در مباحث صرفی بس چند دسته شدن؟ 2 دسته. یه دسته مباحث صرفی است که اجماعی است، اتفاقی است. اینجا فقیه بدون دغدغه حرف صرفی به نحوی رو میگیره و در فهم آیات و روایات برای استنباط ازش استفاده میکنه. اما اگر یک سری اموری اختلافی باشد، رو شده؟ صمدی یک بحثی میگه، حالا اون اصل بحث من فراموش شده، میگفت که اخفش چنین گفته، کسائی چنین گفته، سیبوی چنین گفته. یعنی در یک مسئله من یادم بالا از اعراب و بنا 20 خوردی صورت پیدا میکرد. خب اینجا کدوم حرف درسته؟ من فقیه بر اساس حرف کدوم نحوی من این آیه رو بخونم، من این روایت رو معنا کنم؟ میگه اینجا باید شخص فقیه یه مقدار چا کنه؟ زحمت بکشه، دقت کنید، تأمل بکنه کدام حرف بله مطابقتش به واقع اقرب است نسبت به حرف دیگر. یعنی نسبت به اون اولی که اتفاقی زحمت زیاد نمیخواد، اما در این قسم دوم اتفاق نظر داره. آخرین نکته را عرض بکنیم، بحث صرف و نحو تمام کنیم. علیکم السلام. همون راجع به اون چیزی که فرمودید، یعنی مطلق المنفعه، همون وعده مقدمه فهمتون، یعنی از ظهور آیاتی که شهید در لومه فرمودن لانه نوع من الاکتساب. حالا اکتساب هدیه کسب شیخونا، هدیه کسب شهید در لومه فرمودن مثلا عرض میکنم دیگه، همین اختلاف مبناست دیگه. الان من از شما سوال میکنم، کسی که به شما هدیه داده عرفاً به شما میگه جناب عالی کسب کردی؟ نه نمیگه. پس بنابراین سین باب استفعال برای طلب نیست همه جا، باید قرینه باشه. دقت فرمایید. حالا شما میفرمایید شهید، میفرمایید که مطلق خدمتتون است که غنیمت. خب جناب عالی الان میتونی به شهید بفرمایید که جناب شهید آیا عرفاً به کسی که به من هدیه داده به من میگن کسب کرده؟ کسب در درونش زحمته، تلاشه. در هدیه من هیچ گونه زحمت و تلاشی نکشیدم. آیه میگه اونی که غنیمت بردی، انسان در مسیر به دست آوردن غنیمت چیکار میکنه؟ زحمت میکشه، لذا براش خمسه. اما در مسیر هدیه که زحمت نمیکشه، لذا برخی فقها میگن هدیه چه بزرگ باشه چه کوچیک باشه خمس نداره. علت فرمودید؟ اینا نکته‌های ظریفی دارم عرض میکنم. این که برخی فقها فتوا میدن هدیه خمس دارد، ریشش اینه. استاد حمید عبارت رو چطور توضیح بدید؟ انه نوع من الاکتساب فرمودن. از میگم ما میگیم نه خیر، این اول الکلام. چه کسی گفته هدیه نوع من الاکتساب؟ در درون و ذات اکتساب زحمت وجود داره. در هدیه شما هدیه گیرنده ای زحمتی نداره، بله زحمت قبول رو میکشید و الا در تحصیل او شما نقشی نه، شما خوشحال میشه بگیرید، هیچ زحمت در خودتون نمیدونید. زحمت عرفیه، یعنی شما واقعا راه بیفتید برای به دست آوردنش چا کنید؟ زحمت بکشید. تو المصطفی که بودیم استاد خیلی زحمت میکشن برای گرفتن هدیه. خب اما عادت بدی به شما دادن، میگن دیگه از این زحمت‌ها نکشید، از اینا خبری نیست. خب بگذاریم. یک نکته لطیفی بود عرض کردیم، اونایی که باید بگیرن انشاءالله بگیرن. پس مسائل صرفی به نحوی علا قسمه، بخشی است که اجماعی، فقیه با خیال راحت رجوع میکند اون
مطلب نحوی و صرفی رو میگیره. اما در مسائلی که اختلافی باشد اینجور نباشه حتما فقیه دور از محضر استخاری عمل بکنه، استخاره بزنه قول اول بگیره یا دوم رو بگیره، نه زحمت بکشه ببینه کدام یک از این دو قول اقرب الی الحق می باشه. الان این مسئله که از کردم، آیا به هدیه کلمه استفاده صدق میکند یا صدق این هستی که داره. اگر بگی سین باب استفعال همه جا برای طلب است، میشه فتوای همین برخی بزرگان میگن هدیه چی داره؟ خمس داره. اما اگر نه دقت نظر داشته باشیم که باب استفعال همه جا برای طلب نیست. دقت کردید؟ خب این آدم باز قرائن حالی و مخالیه از کردم. الان شما از نظر قرینه حالیه واقعا تو هدیه طلب و زحمت وجود داره؟ بله؟ حالا آقای زیشان میگه نه، انشاءالله یه روزی به قله فقاهت رسیده میگه هدیه خمس نداره. مقلدش هم زیاد میشن، چون خیلی ها همین به خاطر هدیه بگم خمس داره میگه این کار چی شده؟ سخت شده. آخرین نکته رو بگم پرونده این بحث رو هم ببندیم، اینی که آیا تو مباحث صرف و نحو فقیه باید مجتهد باشد یا اجتهاد در این گونه مباحث لازم؟ بفرمایید. نمی باشد. مشهور فقهای ما و علماء ما می‌فرمایند که در رابطه با مسائل صرف و نحو اجتهاد لازم بفرمایید نیست. همین که اجمالاً قواعد صرف و نحو رو انسان بدانه، خدمت شما عرض کنم که بفرمایید کفایت میکند. برخی از علماء ما اون هم به ایشون نسبت داده شده است که میگن همانطوری که در فهم کتاب و سنت اجتهاد لازمه، در مسائل صرفی و نحوی هم شخص مجتهد باید چی باشه؟ مجتهد در صرف و مجتهد در خدمتتون از کنم که نحو باشه. حق همون قول اول می باشد که اجتهاد لازم نیست که آدم یه عمری خدمت صرف بکنه که مجتهد در صرف باشه. من یادمه یک از رفقا یادش بخیر، الان یکی از ائمه جمعه که شهراز با هم وارد حوزه شدیم. بعد از 15 سال دیدیم هنوز تو صرف و نحو مشغوله، یه هنوز به منطق و فقه اینا نرسید. گفتم خب تو چیکار میکنی تو صرف و نحو؟ گفت آدم باید تو صرف و نحو چی باشه؟ مجتهد باشه. گفتم خب چقدر دیگه عمر میخواد پیدا بکنی منطق و فقه و اصول و اینها بخونی؟ گفت نه، آدم باید تو هر فنی وارد میشه. گفتم مثلا و من گفت خب حرف عله چند تاست؟ گفتم حرف عله 3 بود ای طلبه، واو و یا و الف و انقلبه. گفت حالا بگو حرف عله رو چرا عله میگن؟ از ماده علیل و مریض میاد یا از ماده فلان؟ گفتم فلانی تو رو به خدا این نه به درد دنیا میخوره نه به درد شب اول قبر ما میخوره. ایشون گفت نه، کسایی نظرش که از ماده چی میاد؟ اخفش میگه فلان میباشه. گفتم هرچی گفت اونا بیکار بودن. دقت کردین؟ ولی اونی که از من طلب انتظار دارن، دقت کردین؟ همینقدر بدونیم آقا حرف عله چند تاست؟ 3 تاست. خیلی قشنگ نمیشه بخون. حرف عله 3 بود ای طلبه، واو و یا و الف بفهمید منقلبه. خب این حرف عله چون حالت ثبات ندارن. دقت کردین؟ مثلا میگه واو بیچاره غوله باشه میشه قاله، مجهولش بکنه میشه غیله، جمع مؤنث میشه قلنه، اصلا حذفش میکنه. همین خاطر بدون چیه کافیه دیگه. این که بریم دنبال ریزکاری ها. الان اینجا عرض میکنم مجتهدی که میخواد از قواعد صرفی به نحوی
در استنباط حکم شرعی از کتاب و سنت استفاده کنه، همین که عالم به قواعد صرف و نحو باشه. مثلا به آقای زیشان بگیم که کلمه بر چند قسمه، همینقدر بگیم اسم و فعل و حرف. دقت کردید؟ دیگه لازم نیست که حالا اینا استقرایی عقلیه است، حصر عقلی دارن، نه اینا لزومی نداره. تعریف اسم بلد باش، تعریف فعل بلد باش، تعریف حرف رو بلد باش، همینقدر کافیه. کل فاعلن رو بگو منصوب، کل فاعلن مرفوع. نبری قال الله الحکیم، بابا داری آبرو خودتو میبری. همینقدر قواعد صرف و نحو دستت باشه کافیه. ان شاء الله اگر خدا عمری بده، جلسه آینده 4مین دانش مقدماتی که از معدات اجتهاد است بحث خواهیم کرد و اونم علم شریف اصول می باشد. علم اصوله، منتها به شرط سلامت و به شرط حیات ان شاء الله. دوستان سعی میکنیم که با مطالعه خدمت شما بیاییم. برای هر درس من شاید 5 ساعت زحمت میکشم. دوستان هم انشاءالله زحمت بکشن، نظر دارن، نقد دارن، پیشنهاد دارن و من مطمئنم اگر همراه هم باشیم، یک درمیان تو کلاس شرکت نکنیم، سعی بکنیم منظم تو کلاس شرکت بکنیم. پایان بحث اجتهاد و تقلید انشاءالله من اطمینان میدم که مباحث اجتهاد و تقلید در دست شما باشد. و آخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین و صلی الله علی محمد و آله الطاهرین. اللهم صل على محمد و آل محمد.